در نهج البلاغه این جمله است که گویا خطاب به امام حسن فرمودن که ملکتنی عینی و انا جالس. به امام حسن فرمودن که در شب 19 قبل از سحر که بروم به مسجد چشمم گرم شد در خواب. فسنح لی رسول الله، پیغمبر را در خواب دیدم. فقلت یا رسول الله ماذا لقیت من امتک من العود واللدد. به پیغمبر شکایت کردم از دست امت. گفتم یا رسول الله امیرالمومنین در مقابل پیغمبر مثل فرزندی در مقابل پدر است. در آغوش پیغمبر بزرگ شده است. پیغمبر پدر او بوده است در همه ادوار. حالا هم که پیرمرد 63 ساله است، وقتی پیغمبر را در خواب می‌بیند باز همان احساس کودکانه را در مقابل پیغمبر دارد. مثل بچه‌ای که به پدرش شکایت کند، امیرالمومنین به پیغمبر شکایت می‌کند. فقلت یا رسول الله ماذا لقیت من امتک من العود واللدد. عرض کردم ای یا رسول الله از دست امت تو چه کشیدم من؟ چه دشمنی ها با من کردند، چه لجاجت ها با من ورزیدند، سختی ها کشیدم از دست امتت. در یک عبارت دیگر اینجوری دارد که به پیغمبر عرض کردم که یا رسول الله اننی مللتهم و ملونی، یعنی یا رسول الله اونها هم از من خسته شدند، من هم دیگه از دست اونها خسته شدم. فقال ادعو علیهم. پیغمبر فرمود علی جان نفرینشون کن. حالا امیرالمومنین میخواد نفرین کند این امتی را که اینقدر او را اذیت کردن. ببینید نفرین علی چیست؟ فقلت ابدلنی الله بهم خیرا منهم. خدا به جای اونها بهتر از اونهایی را به من بدهد. و ابدلهم بی شر لهم منی. خدا به جای من کسی بدتر از من را به آنها بدهد. معنای این جمله ها این است که خدایا مرگ علی را برسان.